سگ خانگی که یکون آدم بیگناه رو میبینه بعد ببینم خیلی بچه یاشه مکر مردی کارو میکنیم عربه کشی میکنیم خواه که هست آزیرش مگرم عربه کشی کنیم وقت دیگه در لبی آبی شبی محتابی نازنین یاری مهی بداری در لبی آبی شبی محتابی نازنین یاری مهی بداری. سلامت باشید دیگه نخور زنده باشید. نو ده شما مثل بوجوخان در ششمش نهفتیده. چرخی فلک چرخیت دلگیرم کرد چرخی فلک چرخیت دلگیرم کرد ناامید زلوت مهر و تدبیرم کرد گفتم که زیدا منت بگیرو محکم. زنی خوبی خونگی زنده باشید. مرحبا. شریکی برنامه ما هستند شرکت داروسازی صاف سودا. اگر شما خود را فربه یا خراب کردن خواهید و یا موی سر شما میریزد و یا در بدن خود سفید شوی را احساس میکنید، پس به شرکت صاف سودا مراجعت کنید. سلام علیکم دوستان، همه شما رو به کانال تاجیکان گروپ خوش آمدید میگم. عینی ها شرطی ما 10 قطعی است. میبخشی فکرم زاقی شما با جای من برنامه را گذارنین شرطا را من اجرا کنم. چیزی بسیار گفتم اگر که بله. سلام مخلصان عزیز، برنامه 10 شرط است پیشنهاد شما از کانال تاجیکان گروپ و مهمان نوبتی برنامه 10 شرط هستند آوازخوان خوش صدا و با استعداد عزیزخوان رضا. مخصوصا برای شما به خاطر مخلصان خودش از شهر باستانی باختر به برنامه ما آمدند. خوش آمدید. سلامت باشین. گمان میکنم که از شرطی برنامه ما شما آگاه هستید. طریق سامانه یوتیوب و مخصوصا کانال تاجیکان گروپ تماشا کرده اید برنامه ما را و شما پسند است این برنامه ما. بله، چرا نه، در اینجا هزل شوخی می شود، آزاد است برنامه و برنامه ما از خوبم هست. 10 شرط نام دارد. 10 قطعه است، در هر کدام یک شرطی جای دارد و شما یک قطعه ها رو کشوده شرط ها رو خوانده اجرا میکنید. در صورت از اجرای 10 شرط به خوبی برآمدن از جانب برنامه ما به شما 200 سومانی توفیق کرده می شود. من تیارم. برابر آموده باشید. شروع میکنیم برنامه رو. فقط بلند میخونید که مخلصان شنوند که او با در 20 ثانیه یک سیب رو خورید. در برنامه های قبلی هنرمندان بنان رو بیشتر دوست می‌دارن بنان خوردن. ما این نوبت خواستیم که باز از بنان خرید به سیب گذارن، چون که بنان قیمت سیب کمی ارزان‌تر از بنان سمت. در 20 ثانیه آماده باشند اگر همین سیب سرخی خوبانی میگیم سیبای وطن خودمون در 20 ثانیه ها را میبینیم. عزیزخوان رضا به خاطر شما مخلصان عزیز 20 ثانیه کمه، خیلی سیبتون سخته، خیلی تونستیم حرکت میکنیم. 30 ثانیه اش کنیم. نه خیلی که شرطون 20 ثانیه باشه، 20 ثانیه دیگه ما چیز نکنیم. شما مشهور نواسه یا ملایم کرده استاده فرصت استفاده بریم. بله و آماده باشه. ثانیه ها را میبینیم. 1 2 3.
ثانیه ها را دیدسته؟ تلخ نیست؟ سخته. 20 ثانیه شد. 20 ثانیه علاقه تمام شد، ولی ما با شما امکان میدهیم که همین سیب را پره خورید. سیب را میخورید، بعدا برنامه را با شما دوام میدیم. اگر سیب را پره نخورید برنامه را دوام نمیدیم. بعد از برنامه میخوریم. بعد از برنامه میخوریم. خیلی اگر نخواهید بعد از برنامه من دوام سیب را از خان رضا میخورم به خاطر مخلصان. در یک برنامه نعیم جان سیدعلی از مسابقه از خوردن جواری مکه دست کشید، شاگردش شیردل هم دست کشید و مهراب غالب برآمده بود. برنامه شرط دیم رو میگم. رفت و شما را تماما سرودخانه نمانند چیکار میکنید؟ خیلی بچه یا شیمکه مردی کارو میکنیم، عربه کشی میکنیم. خواه که هست از ایران مگرم عربه کشی کنیم و دیگه اوزخون عربه کش میشودن. خیلی به یک مرچید هنر کم است که جون میکنیم از دست میبریم. بعد با اجازه تان دادم با دوام میدیم. سلامت باشید. چگونه که مخلصان عزیز دیدش، علاقه عزیز خان رضا از اجرای دو شرطی که پیشنهاد شد، یک شرط رو با پرگی اجرا کردن، سیب رو متاسفانه در 20 ثانیه پره خوردن نتوانید. شما دیده و دونسته 20 ثانیه که ما 100 سامان نبرم. بله. سیوم قطعتون آواز سه حیوان رو کنید. سه حیوان وحشی است، خانگی است، فرق ندارد. یکم حیوان. آوازی چی میکنی؟ آوازی سگ. سگ اوروسی، سگ چوپانی، سگ نیمروسی. سگ خانگی. سگ خانگی. سگ خانگی که یکم آدم بیگناه رو میبینه بعد. میبینم. فقط آدم بیگناه رو نگذارد که از یعنی کل 100 سامانی هست. سلامت باشید. مرحمت. دیوم آواز. آواز خروس که به خانه و بیدر است. خروس پرنده در داخل می شود. پرنده حیوان خانگی. گاو است، خر است، گرگ است، نمیدونم اسب است، بوز است، گوسپند است. خیلی آواز بوز میکنیم. آواز بوزه که کشینا مونده است دیگر قوه فریاد کردن نداره. این آواز بوزه که تای پای گاوه ها در میموند، گاوه ها نمیزنند. بوزی کسلی بگنیرم. بوزی کرمجیگر. زنده باشه. سیمش چی را؟ دیگه هنرمندا آواز خر کردن؟ خر گمونم نبود. خر ما آواز خر میکنیم. خر خانگی، خر بارکش. خیلی خوب. چگونه که مخلصان عزیز دیدن عزیز خان رضا هنر خوب اکتوری نیز دارن. از اجرای این شرط هم به خوبی برآمدن. 10 انجمن کنید. 10 انجمن. شما فکر میکنم که برای شما این هیچ دشواری نمیارد، چون جوان هستید، هنوز اویلادور هم نیستید. باید که 20 انجمنی از خیلی 10 تا باشه، 10 تا انجمن میکنیم. Audio Jungle. 1 2 3 4 5 6 7 8
9 10. شما مثل بوجوخان در ششمش نافتیدید. معلوم که با ورزش مشغول میشوید. Audio Jungle. چگونه که بینندگان عزیز شما شاهد بودید عزیز خان رضا از اجرای این شرط هم به خوبی برآمد، یعنی 10 انجمنی رو به یگان دشواره اجرا کرد. مرا شرط دیگر رو میگم. اگر دختر می بودید آوازخوان می شدید. من خودم در رحم دارم. برای چی؟ خیلی استفاده می بردن. خیلی روحی سند روحی قربانی را طلب میکنه. هر کس هم در را موافق شده نمیتواند. ممکن یگان دختر میشینیم دوزنده میشینیم، یگان معلم خانگی میشینیم، زنی خوبی خانگی. زنده باشید. مرحمت شرط دیگر آمدیم. نقشی نقل در سال چی؟ با یگان هنرمندی مشهوری کشور تقلید کنید. پیگان هنرمنده که شما با اون مانند تقلید کرده توانید. آوازخوان، اکتیور، راوی، نمیدونم. راوی هنرمند آوازخوان است، اکتیور است، راوی است. و راوی بهترین ما ارزوی سایف اگر که توانم تا حد امکان تقلید میکنیم. من عزیز خان رضا یک لحظه تقلید میکند با راوی شناخته تاجیک آرزوی سایف. سلام دوستان، برنامه نگفته ها است از کانال آرزو. نگفته نماند که و در این برنامه ما هنرمند اصیل عبدالرحمن حکیمزاد برادر ما عبدالرحمن جان شما رو خوش آمدید میگوییم. در این برنامه ما نام دارد نگفته ها. شما اسیر و اسرار زندگیتون که پس پردگی عذاب و مشقت ها میشود که در زندگی بسیار حالت ها قرار دارد، کمی هم باشد همون که در کدام حالت شما رو گریان کرده است، همون عذابی قینی همین صنعت کمی هم باشد با ما شهر داده میتوانید. سلامت باشید. بله مانند بودن و آرزوی سایف راوی شناخته تاجیک. با یگان هنرمند بانو توسط برنامه ما اظهار محبت کنید. بله این شرط برنامه ما هست، در اکثر برنامه ها بود. یگان هنرمند بانو که شما او رو دوست می‌دارید و شاید با او گفتن نمیتوانید، جو امکان نبود که گویید من برنامه 10 شرط به شما امکانیت میدهد که با او اظهار محبت کنید، شاید که او شما رو تماشا میکنه. اظهار محبت عاشقانه. نفری را که دوست می‌دارید از هنرمندا. من بسیار هم در زیبایی، هم در صنعت، هم در رفتار مثل شبنم ثریا ندیدم یگان بانو. واقعا هم سخت دوست می‌دارم شبنم. من تصور کنید که شبنم شما رو نگاه دارد با او اظهار محبت کنید. شبنم جان نمیدونم چقدر به شما بگم، نه که چندین سال ها است فکر میکنیم که همین قدر سال صنعتکار هستیم با شما یگان با روبرو نشدیم. اگر که شویم ممکن من از شادی یا اشک ریزم. دوستت میدارم شبنم جان. براش میبری؟ که مرگ در دست خودم نه که صدقاً دوست میدارم همه طرفه. تاییدیه. صدقاً همه طرفه، هم صنعت، هم زیبایی، هم رفتار، گفتار، تعریفات از مردم شنیده. اینه که میخوام یک بار از نزدیک با شما شناسیم، هم صحبت چیم. میدونم که خیلی موقع شو نیستیم. اگر که برای چی؟ رفت شبنم اسرائیل برنامه ما رو تماشا کند و نزد شما بیاید، پیشنهاد شما را قبول کند، با او ایله‌دار میشوید. ایله‌دار
نمیدونم ممکن این خیلی شرط ها نشود خیلی وریانت ها نشود نه که همه قدر گفتنی است که شما از طرفی شبنم صحبت دارید نه که شما گفتن که اصرار محبت کن من رفتم که بعد این برنامه بیاید نزد شما خیلی خیلی شما تماشا کردم شما گپای- در معقول شده یکی شما در عاشق شود این گپای پینهانی مو بشود گپای پس پردگی نشود خیلی شبنم جان شبنم سریا هر وقتی که نام تو نمیگیرم یک گلچی در سر میآید برای اون خاطر یک گلچی خیلی سوری محبت ها بسیار میشه اونه که گفته نمیشه در پیشم باشی خیلی با خوبتر میفهمونیم شبنم سریا بهترین صنعتکار یک بار دیگه دوستت میدارم یک بار دیگه سلامت بشه مرمت کتی دیگر رو میبینیم Audio Jungle. یک لحظه نقش گنگ رو بازی کنید مرمت یک لحظه نقش گنگ رو بازی من فکر میکنم که شما هنری اکتیوری نیز دارید از اجرای این شرط و خوبی میبرید گنگ ابا لبا ابا دبا ابا دبا ابی دبا ابا لبا ابا دبا ای دبا ابا اول سلامت مرمت شرط دیگر رو میکنیم مانند بود اینجای خندق نیست به هر صورت این نقش است در- هنرمند باید که از اجرای همه نقش به خوبی در برد. 3 ژانر سرود خوانید بله در 3 ژانر موسیقی شما از ژانرها با خبر هستید هنرمند هستید 4 مثلگی از 3 ژانری که در تاجیکستان معمول هستند برای مخلصان ژانر اپرا ژانر اپرا که خیلی در این ژانر هنرمندان کم داریم ای ساربان آهسته ران کارامی جانم می رود وان دل که با خود داشتم با دل ستانم می رود ژانر اپرا بود غزل سعدی یا اصلا صحنه است ما یک حصه شد تیار کرده ایم برای بله درسا ژانر شش مقام شش مقام در اجرای عزیز خان رضا به تو تنهایی کشیدم دردی من بالا گرفت به تو تنهایی کشیدم دردی من بالا گرفت دید رنگی من طبیب بود در بری او جا گرفت دوست یارای سلامت باشید خیلی عالی و ژانر سیوم ژانر فلک فلک دشتی فلک باغی فلک بدخشانی فلک ضربی میخونیم هی چرخی فلک چرخیت دلگیرم کرد ای چرخی فلک چرخیت دلگیرم کرد ناامید زلط مهر و تدبیرم کرد گفتم که زیدا منت بگیرو محکم گفتم که زیدا منت بگیرو محکم طال سیاه و گریه گلو گیرم کرد طال سیاه
و گریه گلو گیرم کرد. سلامت باشید. بینندگان عزیز، چگونه که شما دیدید از اجرای شرطی این شرط هم به خوبی برآمدند. مرامت شرط دهم و آخران را ببینید. Audio Jungle. چهار مصرع با آواز دختری سرود خوانید. با آواز دختری تصور کنید که یگان آوازخوانی بانو هسته و 4 مصرع. ابراز خشد یا خار می شود یا اپرا. نه، سرود از نگینه اما قلوه. نگینه اما قلوه می سراید. دید شب بود که رنجیده نگارم آمد، بختی خندیده خیرامان به کنارم آمد، در لبی آبی شبی مهتابی نازنین یاری مهی بداری، در لبی آبی شبی مهتابی نازنین یاری مهی بیداری. سلامت باشید، دیگه نخواه زنده باشید. و بینندگان عزیز، چگونه که شما شاهد بودید، آوازخوانی جوان، آوازخوانی با استعداد عزیزخان رضا واقعا هم صدای خوب دارند، هنرمندی هستند که از اجرای سرودن چندین ژانرها در برنامه ما به خوبی برآمدند. از امتحانی که ما گرفتیم، از امتحان برنامه ما گذشتید. باوری دارم که از امتحان کنسرواتور یعنی به خوبی با سر بلند میبرید و دیپلم کسب دوست داشته خود را میگیرید و شما از 10 شرط 9 شرط رو اجرا کردید. خیلی 2 شرط دیگه علاوه کنی که 3 بعد شما ما میتونم که برقص مونده. به هر صورت این موفقیت است که شما چنین هنر و استعداد دارید. تشکر میکنیم که در برنامه ما شرکت ورزیدید. یک لحظه مخلصان خود را تبشان را بالیده گرداندید. نعمت سلام باشید. بینندگان عزیز، برنامه 10 شرط بود از کانال تاجیکون گروپ. با کانال ما ابونه شوید و برنامه های جدید را تماشا کنید. خیر تا برنامه دیگر. Audio Jungle.